سلام و درود به پایان با کل مردم شریف تاجیکستان، با کل تاجیکان روی دنیا، با کل مسلمانانی که این لحظه ما رو میشنوند. من همجان شادی هستم، با همراه برادر قدردان دوستمار شریفوف حضور داریم. قرنوی ورزود در دهه چهارم در مکتب اینترنتی کودکانی انکونیاتاشون محدودی و همجان شدی و دوستمار شریفوف تشریف آوردم. لحظه بود یکم خوشحالی کردم و برای آبای مشاکی از شیرینی‌های شفا کودکان انکونیاتاشون محدود امید روز پربرکت شفای کامل نصیب روزی بگرداند و همیشه دعاگوی کودکان انکونیاتاشون محدود باشید. کودکان انکونیاتاشون محدود که در اینجا یعنی انکونیاتاشون محدود هستن، برای او دوام بکنید که خداوند مهربان شفای کاملشون نصیب روزی بگردن. و ما کمی هم باشد از نام دوستی عزیزمون که عالم جان در اینجا اومدیم تشریف آوردیم و یک کمی هم شیرینی از نام برادر خداوند که قربان جان یک کمی هم شیرینی آوردیم به خاطر اینکه یک لحظه دهان شیرین کردن در ماه مبارک شریف رمضان دعا میکنیم که خداوند همیشه شفای کامل نصیب روزی بگردونه. و دوستان شریف برای شما یک گفتنی باشم. مرحبا برادران عزیز، ماه مبارک است، ماه خیر و صدقات است. هر یک ما و شما میتوانیم که خیر خود صدقات خود رو به این خواهرکان نازنین برای دادرکای نازنین خیر کنیم و رسانده باشیم. از خداوند بزرگ دعا میکنیم که در دل ما مسلمانان مهر و محبت جا کنه و هم وقت در حرمت همدیگر باشیم، در خدمت همدیگر باشیم، دست همدیگر را بگیریم. هر کی خنداند یتیم خسته را باز یابد جنتی در بسته.